This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. فصل پنجم، واژگان. فداکاری، ایثار، مهربانی، معالجه، مطالعه، پزشک، دانشمند، دقت، علاقه، پیشرفت، کتابخانه، تجربه، نتیجه، رفتار، ترس، قانون، مالیات، نسبت، تعجب، خنده، گریه، غصه، لج، حرص، زور، حیف، آر، یاد، بس، آتش، آتش نشانی، خورشید، زمین، کوه، تپه، استخوان، گلو، زانو، پله، سطل، آشغال، سطل آشغال، عینک، فندک، سیگار، کبریت، چوب، تعمیرگاه، سرما خوردن، خواهش، خواهش کردن، صحبت، صحبت کردن، فکر، فکر کردن، تشکر، تشکر کردن، تماشا، تماشا کردن، ازدواج، ازدواج کردن، شروع، شروع کردن، کمک، کمک کردن، کوشش، کوشش کردن، اجازه، اجازه دادن، گم، گم کردن، پیدا، پیدا کردن، تاریک، روشن، روشن کردن، خاموش، خاموش کردن، آرام، آرام کردن، درد، درد کردن، بازی کردن، درست، درست کردن، تصادف، تصادف کردن، گذاشتن، سوختن، افتادن، انداختن، گوناگون، مشهور، معروف، ماهر، بنفش، خوش، مات، خشک، دروغگو، دروغ، خودخواه، دلخواه، نادان، خراب، نادرست، ناراحت،
نگران، شوخ، با مزه، تنبل، محتاج، ترسو، پست، خصمانه، خوشبختانه، تنها، نه تنها، نه فقط، بلکه، اصلاً، اتفاقاً، به طرف، به زودی، به سرعت، به تدریج، به رایگان، درباره، راجب،